بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مباحثی که در نظر از ما بسیار مهم است و ما انشالله از بعد وقتا فوقتا مطالب دربارش بیان منم، به عنوان از اینکه یک از خود یک آثاری داره و یک امپکتی بسیار خوبی داره و یک اثراتی بسیار خوب داره، از او خاطر این مطلب و این موضوع برایش باید دیسکس شونه. از لحاظ معنوی هم بسیار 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 مهم هست. حتی اثرات خود برای دنیا هم نشون میده برای زندگی های انسان، اما فردی زندگیشی یا اجتماعی زندگیشی این موضوع نشون میده و او نشانی های قیامت است که اونهایی که بر قیامت ایمان داره و در منی علم تئولوژی و علم عقاید اونها این چیز را از لحاظ عقلی قبول کردن که قیامت برپا میشه، قیامت هسته. اونها باید نشانی های قیامت را هم باید متوجه شونه که در قیامتی که قبل از قیامت چی حالات و چی واقعات و چی حوادث رونما میشه. ابن عباس روایت مونه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دمنی حج، دوران حج یک جای امات استاده شد و اصحابش حلقه زده بود و اصحاب رو گفت که میخواین که شما را درباره نشانی های قیامت مطالب بیان کنم که این نشانی ها قیامت را نشون میده که نزدیک است. اسلام کدن نزدیکتر ابن عباس مگر سلمان فارسی بود و او پرسان گفت بله یا رسول الله. و رسول الله یک کست تقریبا چندین، بلکه بعضی هم مگر 50، بعضی هم مگر 49، بعضی هم مگر 48 نشانی قیامت را بیان کرد که ما آهسته آهسته در خدمت شما این مطالب را بیان مونی و امو نتیجه شی را در خدمت شما عرض مونم. یکی از نشانی هایی که اینجی دمنیزی همو حدیث همو ابتدایش که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دمزی روایت گفته، روایت مستند است، او یکی فقال صلی الله علیه و آله و سلم ان من اشراط القیامه، یعنی یکی از نشانی های قیامت یا از نشانی های قیامت ای است. اشراط یعنی امو علامت های قیامت، علائم قیامت. اضاعت الصلاه، نماز که است ضایع میشه، طرف نماز توجه نمیده مردم و نماز را اهمیت نمیدن. ما امروز دمنی معاشره خو اگر مساجد بینگنی بجوز یک دو سه مسجد، بسیار از مساجد خالی است از جوان ها. یک چندن پیر مرد، پیرها اونایی که هم متوجه هستند که دیگر رفتنی هست ما در صفحه نماز جماعت ساده میشه و شاید بسیار یا در زندگی فردی هم نماز نخوانه. لذا اگر مو از او افرادی باشی که نماز نخوانی مستاق ازی روایت جور میشی اضاعت الصلاه، که نماز را ضایع مونه، نماز را نمیخوانن یا نماز را بسیار سبک است خیال مونه. امین جمعی مطلب دیگر هم دمنی بریکیت بگم که اونهایی که نماز نمیخوانه بسیار کاری خوب انجام بیده، هر کاری خوبی انجام بیده. نماز کی قبول نشود یا نماز کی نخوان دیگه هیچ کار از او مورد قبول واقع نمیشه. ممکنه در این دنیا چون خدا عادل است بعضی از کارهایی که خوبی انجام داده او جزایش بیده، پاداشش بیده، انعامش بیده، لیکن دمنی قیامت دیگه او حساب و کتاب کی میشه و دیگه کارهایش دیگه ویلیو نداره. چون روایات مدره این قبلت ما سواها و این ردت ما سواها. اگر نماز قبول شد تمام چیزها قبول میشه و این رد شد دیگه تمام چیزها رد میشه. لذا یکی از نشانی های قیامت یکی اضاعت الصلاه، نماز ضایع میشه، نماز طرفش توجه نمیده. و اتباع شهوات، مردم در آخر زمان یا در نزدیکی قیامت یا یکی از نشانی های قیامتی است که پیروی من شهوات خو. شهوات به معنای بسیار اینجی شاید وسیع باشه یا بعدن که مطلب دیگر مگم شاید شهوات هم مسئله جنسی را که زیاد مردم هوسران میشه، یعنی طرف سکس خو، طرف جنسی بیراروی توجه میده. و ما یک ویدیو جور کرده بودم که نرم جنگ یا سافت وار یا ادراکی جنگ او امی جنسی بیراروی را بسیار در معاشره و در سوسایتی یا در سوسایتی مسلمان ها رواج میده از مختلف طریقه ها و خصوصا از راهی امزی نیت. لذا در آخر زمان و اتباع شهوات پیروی میشه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرموده. و از او بعد میگه والمیل مع الاهوا، هوا و هوس بر طرفش مردم زیاد توجه میده، این تمایل به هوای نفسانی خو که نفس هر چی گفت امور مورد قبول قرار میده و دنبال از امور
نفس انسان مگه طرف ناموسی مردم توخ کو، نفس انسان مگه تو خلاف دین گپ بزن، نفس انسان مگه تو خلاف علما گپ بزن، نفس انسان مگه که تو رشوت بخور، نفس انسان مگه که تو مال حرام بخور، نفس انسان مگه تو مال یتیم را بخور. خب مردم به طرف امروز هوا و هوس از خود زیاد توجه میده و طرف ازو موره. بعد از او که استمایا مگه که و تعظیم المال، مال را بسیار زیاد توجه میده مردم ها، امور مالی را بسیار زیاد توجه میده. مثلا معنیش است که مردم امو آخرت را فراموش مونه، مادی گرایی زیاد من دنیا پیدا میشه، زیاد میشه ببخشید. یعنی مردم ماده گراه میشه. اگر تو از باره آخرت گپ بزنی، از باره مردن گپ بزنی، از باره قبر قیامت گپ بزنی، از باره بهشت و جهنم تو گپ بزنی، اونجا میگه قیامت را کی دیده، او دنیا را کی دیده، آخرت را کی دیده، ظهور را کی دیده. امینج در خدمتش میگم ریت لاین، ما چندین بار گفتم ریت لاینی از مو سیکولرها و بعضی از ماده‌گیراها و ملحدا میه که اونها دمزی دنیا محدود است. مو علاوه دنیا، دنیای ماورای طبیعت را هم شما قبول داری، اونهایی که مذهبی هستن، اونهایی که دین را قبول داره. و تعظیم المال، مال بسیار تعظیم میشه دیگه. خب این ماده گرایی زیاد میشه و اونهایی که پیسه دار است اونها بسیار زیاد تعظیم مونن. بعد از اون ما یگو بیع الدین بالدنیا، از دین را به دنیا کسته میفروشه. یعنی ای که دیندار هسته لیکن وقتی که در مقابلش دنیا همات دیگه اونجی دین فراموش میشه، دین را ایله میده. و مودم من معاشی خوبین گرنی زنی من برادرانی من که بسیاری از مذهبیان ریاکاری، مثلا ما مثال چی میزنم، ریاکاری یک امر دنیوی هسته، یک امر مثلا یکی انسان دین را اونجی باید کنار بیله. دیندار است، واقعا دیندار است، در کارهای دین پیش است، لیکن همی که ریاکاری ما دیگه شیر شاباش گفت، یگو کس که خوب شیر گفت دیگه اونجی ای از او بعد دیگه دین را کنار میله، از او بعد من خوب کسته شروع منه. و در آخر شی وقتی که این حالت پیدا شد، فإنها در این حالت یذاب قلب المؤمن و جوفه کما یذوب الملح فی الماء مما یرى من المنکر فلا یستطیع ان یغیره. اینج دیگه مظلومیت مؤمنین را رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم بیان مونه که نمک که مترمنی آو میشه، مومن هم امی ترکسته آو میشه. چرا؟ چون که در دل مومن این چیز که آو میشه، مثلا مانند نمک ولی که منی آو میشه، میگرنه که چقدر منکرات زیاد شده، فحشا و منکر زیاد شده، تغییر داده نمیتونه، هر طرفش منافقت است، هر طرفش مردم ماده گرایی شده، هر طرف مردم دنیا پرست شده. چی مسئله نفس است، چی مسئله زرق و برق دنیا هست. اون معاشی خو میگرنی زنی من. مسئله نماز اگر بالکنی یک اشکال، اگر مسئله دعا را بالکنی یک اشکال، اگر مسئله آخرت بالکنی یک اشکال، اگر درباره ظهور گپ بزنی یک اشکال. تو چر درباره مسائل مردم که گرفتار است از او گپ نمیزنی. الان که از تمام کده زیاد دیندارها مسائل مردم را حل کده، مسائل دنیوی شیره، مشکلات دنیوی شیره. ما بروز گفتنی هست و میره که مشکلات دنیوی مردم را امی مذهبیا بیان کده و حل کده. پروردگار عالم مو شما را نجات بده از ای حالت ها و ای نشانی ها که مو کم سے کم مستاق از روایت نباشی. جوان های عزیز مواظب باشین. ما بار بار مگم تزکیه نفس کنین، ما بار بار مگم محاسبه نفس کنین، یعنی نفس خود که است محاسبه شی کنین، طرف کردار خو، طرف اعمال خو توجه بدین. خداوند متعال دست های از مو را بگیره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.